خوبه؟ خوبه طوری؟ سلام خوبی سلامتی؟ سلام چکه؟ چه خبر؟ هلنا؟ هلنا بالا بمبا کسی بالا خوشگلو سلام خوبی خبر؟ قربونه چطوری؟ چه خبر؟ ماشین چش کردی؟ همین رو دم در زیر بیرون که بزر زیره اوه خیلی زنی؟ پسرش نشد؟ خیلی دیانه ولی زشته همه جنه کوچی بار کوچی گاردن خالی کنید همین جمع کنید نگاه داشتاری با هم خواهدیم نگاه خواهد باید اصلاح اون قسمت بیدن اون با هم خواهدیم نگاه همه چی قسمت هم دارم برای بابام براش یه سیمی بیارم نمیخواد بذار آمادش من به تو ماختم خواهش میکنم دو تا آپارتمان دوست چند دار شد؟ گم کردیش بدید حال شما کسی داره دوردی گویا سه دوار دارم که گل داره نه بابا بزرگ بشه داشت داشت بزندایی اوزدری اومم دامه داشت رو با بزرگ نه نه میتونید اوزدری زیاد دانه آقایی من خوب یعنی چه نیست اصلا نیست وظیفه منو لینا مامان اینجا کسی مامرم لینا رو کوتاه کن معطل نیا لینا مامان عشقم بیا ولی نفس احساس کنم بو گازه یه سلش کن Operator. نه Uçağın babam ne yapalım? Sakın şunu yerine koy. Tayırın çamur. سلام دیگه واکسن ناشت
نه ولی که قدش خوبه خب وزنش کمه ولی نزیاد بعد پشمون شبلداری داره منه خوب به خاطر اگه چایی و او زیاد خوره به خاطر اینه ولی یه مشاوره بورش اول مواد اخترام کوتاه کنم بیا رو صندلی بشی تا موهات خاله کوتاه کن خاله گذاشتیش بیا اینجا خاله بیا بالا خب بیا لیانا رو دیشب دیدی؟ چقدر بچه زشتی لیانا به خاله تابان گفتی؟ بهش بگو لیانا چجوری میخوایم بریم به لیانا جوجو بخریم اینا تو آرایشگاه چقدر جیغ زد اصلا نذاشت خانم موهاشو قشنگ کوتاه کنه نه چرا این کارو کردی؟ کدوما رو دوست داری مامان؟ کدوما رو دوست داری؟ پاپو؟ ما تو کوتاه کردی آره؟ پاپو من زورم نمیرسه بگیرم تا بریم داخل دیگه یارم جوجه بومی 2 ماه 3 ماه بی زحمت 2 تا به پرنده ریدی هم چه قرار دار ممکنه همینه من گیرم زندانی من
یادت فیلم بگیریم ازش؟ مامان باید ببینیم چی باید براشون بخریم که بخورن. چی؟ دوستشون داری؟ چی؟ پرنده ها تو دوست داری؟ ای قربونت برم. پرنده؟ خواهی ببریمش خونه ما آنجلینا باش بازی کنیم. بازی کنیم. جان چه؟ چوبش ما باید بریم توش غذا بریزیم یا آب یا غذا تا بخوره. مریض نمیشه. بذار کمکت کنم بیارمش مامان، تو نمیتونی. بذار کمکت کنم بیارمش. بیا. باش تا بیارمش داخل. بیارمش داخل. بیا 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 بیا. یکی برای لنا یکی برای ماکا. بریم داخل نگاهشون کنیم. اینجا گرمشونه مامان. بیا بریم. بیاین داخل. بودو بیا. یکیش مال ماکانه. کدومش مال توه بابا؟ دیگه برفی مال منه. برفی؟ نه در نیاری نه. نباید در بیاری. در شب باز نکنی بابا. تو فاتی زایی نجا. مشکلی؟ خاله فرنک من تو برو برداری طرفه نشید داخل بشید. نه خب بشیدیم. فاتی من میخوری؟ نه بعد خواهم ماینه دارم. دی دوست نارا دمین دماغ برو. دی دوست نار. ده فرار هم دیگه شده؟ خیلی دماغ برو. نه گناه مامان نگاه کن. گناه دارم. نه باید همینجوری بذاری. گناه دارم. عشقم گناه دارم. تکی ته خالدی؟ خالدی بخور که میدونم به تبرایی الان مامانت بره کوره بسونه. بابا چایی میخوری؟ آره؟ تا خوابای خوب ببینی گل توی خوابت بچینی گل که بچینی صبح میشه بیدار شی مثل همیشه لا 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 دیر شده زود بگیر بخوام این قربونت برم تو هم بوستش کن به تو بوستت کنم مامان بیا
ای قربونه دارم الو سلام خوبی؟ قربان شما سلامت بی خواستم یه سر بیام تتون گم اول تماس بگیرم باتون بله باشه چشم موضوع مهمیه بله قربان شما سلامت خدا نگهدار سلام. خوبی؟ هستم. خوبی چه خبر؟ قربان شما سلامت. بفرمایید. حال شما. خوبی؟ احوال شما نمی‌بینیم خوش کنید. سر دو تا موضوع من باتون صحبت کنم یکی همون جریان هنری بله. یکی هم یه جریان تازگی سیم پیش اومد پس همون رو نقشه بکنم مجدد موضوع جدید با مصاحبه بیمه یا بی ربط هم نیست بشون خواستم با چند روز پیش روز عقد بود خواستم عقد کنم بعد یه یادم رنان نامه من بیارم در حدودونه یه نامه اومدیم که آقا محمد زنده نام از دادگاه منظور؟ نه نام شخصی بله. و دنبالش بگردیم به تصادف نمون و همه چیه نبن سایگاه باست این نامه که اونستیتون فرستنده داره، گیرنده داره، آدرس مشخصی داره؟ یه برگ آچاری نوشته با یه دست خطم قرباقی فقط یه نامه نوشته؟ فقط یه دست نوشته و بعدم تو احتمال میدین شاید کسی بخواه مشکل دورم کارتون یا ناراضی بخواه یه جوری عقدتون رو به هم بزنی یا اینو شک به کسی دورین؟ شک خب به کسی نارم درو بگم خانواده خون راضی بیان خانواده بابا من راضی اونم راضی بیان شما شوهرتون شوهر اولیتون چجور فوتیه از جایی فوتش خود روزو داشتیم چجوری؟ والا درومه گوین که اون تصادفی کرده بیان کمار با هم بیدیم؟ با تصادف؟ اون کنه اگه به بیمارستان مرخص کرده بردنش بیمارستان دیگر من تا بخوام حالا خوبه 5-6 ماه طول کشی وقتی هم که شما با میرد مردن و مزارش هم نشونم ندن تا همین اواخر یه مزاری نشونم البته فرایند صدور جواز دفن حساب و کتاب داره اولا چون شخص متوفا کسی که حالا به رحمت خدای نه اولا با اعراض هویت کنه یعنی فرستادیش حالا اگه تصادف هم که دادی فرستادیش پزشک قانونی پزشک قانونی شخص اعراض هویتی کنه که این شخص کیه خوش سنی سال هر شخص هسته و جواز دفن نیستیشون سازی کنه اتفاقا ما هم درامون و برای برم گواهی فوت شه بیاریم بینا و هو محل ننایبی تا دوش که زنگ ایزان گم بیا همچین اتفاق هست و درامه دو سالی گل مورد زایمون که افسردگی پس از زایمان گروهش و الان من بیمارستان فارغی بستری هست یعنی حال روی آنچنان درست حسابی ناره که من بخوام دوباره برم با او صحبت بکنم یا مثلا شما بخوام باید میشه زندان خود زندان هم قبول میکنه به نظرم درسته؟ قبول نکنه چون من استراحت پزشکی داره من بیمارستان فارغی تا طول درمانش تا یه 30
جوای فوت ها بعد از رو میگم سعی کنم که گوای فوت بیارم بهتون. یعنی دم دستشون نیستی که نشونه بده. آره الان بعد موندم ما اگه مثلا بخواستم مثلا چون عقل و هم زدم و یه آبروریزی هست اصلا یه چیزی بگم اگر زنده بود شرعاً عقل تو باطله. خواهم گه اصلا نیست شرعاً باطله حالا اگه عقل هم جدیدی باطله و اصلا نمیدونم چه بکنم چجوری والا برم چند تا راه حل داره. یکیش اینه که اولا شما برید از طریق ثبت احوال پزشک قانونی پیگیری کنیم، مشخصات کدومیشون میشه یه درخواست بدیم که گواهی فوتش یه رونوشتی به تو بدن، یه کپی به تو بدن. خب مثلا و من میدن فکر کنم میدن به شما میگن آره دیگه چون همسرشون بیدین به خب توی میتونه اصلا هیچی مدارک میرم که هیچی نیست نداریم. باید سعی کنید یه کپی از شناسنامه یا کارت ملی اگه حالا هر مدرک مثلا اگه الان بخواب بیارسیم خب ما چیزا بفهم مثلا چون میخوام گواه فوت یارسیم چطور بفهم اصلی حالا بیاریم ما خمون نشون بدیم ما خمون اطلاعی که اصلی یا نه سامانه که مثل استعلام هم داخلش هسته داخل برگه گواهی فوت یه چیزی استعلام سامانه سایتی داره استعلامی که برگه اصلیانه میتونین از اون بگیرید. اما معمولا اصلا چنین چیزی بگم یک در میلیارد در میلیون هم پیش نیاد چون گواهی جواز دفن وقتی جواز دفن ثابتی بود یعنی طرف قطعاً احراز رو میده که ایشون دو نفر که الان از بستگان حتما واقعا ایشون شناسایی کنن ببینن خوش حسی یا نیسته. بعد اگه آزمایش‌های ازش گرفته اون که قطعاً چون تصادفی آزمایشه چه هنوز احتمالاً داخل بانک اطلاعاتی پزشک قانونی موجود هست دی ان ایش گروه‌خونش اینش موجوده 100% آزمایش‌ها نتایجشون حس بود. خیلی راحتی بود به نظر من اثبات کنیم که مثلا خوش بیاد. حالا اگر چون یه قبلی به ما نشون داد خب اگه ایگوهای فوت نکنه مثلا سوزو جور کنه ما اگه بخوام بدونم اون قبلی که مثلا میرم داخلشه آیا خوش هست یا نه احترام این نقش یعنی نقش قبل حالا نقش قبل که اصلا شرعاً هم باز مشکل داره مثلا خود شرعی بود که تا حد ممکن اصلا نباید نقش قبل الان نزدیکی و یکی اصلا جنازه میت به نظرم بالای 3-4 ماه بعد از این اصلا دیگه قابل چی نیست قابل شناسایی نیست. اگه صحبتی بود که بیان دی ان ای بهش میگیره اون موقع هم که هم خیلی هزینه داره مثلا اگر حالا ما رنگ باید فوت نکنه مثلا اون باید چه بکنم مثلا صرفا ببینیم که الان یه زده اگه اون پیدا حالا خیلی اگر بازم میتونیم یه ذره صبر کنیم ببینیم من نشونه های وشکی یا اگه ایشون زنده بود بالاخره کشه نمایان میکنه نشونید اگه جایی بود اگه جایی مثلا منظور دیدی که جای زندان بود بازداشت بود که نداری بیا هم بالاخره پیدا بود با یه اصطلاح خیلی ساده از سازمان زندان ها اطلاعات مادمی بفهمید که ایشون آیا جای بازداشت حسه یا نیست خیلی چیزی سختی نیست این اصطلاح میشه از سازمان زندان ها بگیره که ایشون آیا زندانی هست یا نه اگر جای بیمارستانی چیزی بود باز می‌کنیم از سامانه نظام پزشکی اصطلاح می‌گیریم که آیا ایشون جایی بستگیه یا نه اما بعیدی بینم اصلا به نظر ما بیشتر احتمال داره کسی حالا از همین طرف خانواده یه چیزی چیزیشون بخواد داخل موضوع تو گوش بده و نه خان راضی نبود دوست داشته بود عروسیشون مجدد ازدواج کنه به خاطر بچه موقعی که این یه دوراموی داره مثلا موقعی که ما ببینه مثلا خانوادهش رو زیادی نکه اون دوراموش خیلی مثلا با اون بحث دعوا کرده سرچه؟ سری که مثلا مسخرمون که از یرکن در صورت که نخوش ندهیش چی ندهیده یعنی سر بحث عرضتون یعنی ناراضی بی؟ نه ناراضی بی دوستش مسخرمون که این که میره دوشتیسیشه مثلا الان این منظورتون آقای جدیدتونه؟ آره والا خوب بنده خدا هم تا یه حدودی بالاخره حق داره وقتی یه عقدی یه جلسه رسمی به هم می‌خوره خب یه سخته طرف فکر کنه که شاید شما سر کارشون گذاشتیم شاید از اول برنامه‌ریزیشون داشتیم یا شاید اصلا بحثتون فریبیه خب خیلی چیزا هست که رو بگیریم نه حالا باید خودتو باید بهشو حق بدیم اگه کسی جای شما بی مثلا اگه برعکس این موضوع رو شما رو همین نظری داشتیم
خب دیگه اگه برعکسش ایشون یا خانواده باش بعد این نامه بیرون که خانم زنده آیا شما خدمات ایراد نداره؟ خواستم بپرسم بیمو ایوبو سایگل خوش به حساب من بیمارستان روانی که او شکایت هایی که مثلا ما کردیم چون مادامی که داخل بیمارستان بود از چه معافه؟ و اگر کارت غیر زندانیش خود به بیا اصلا میبرنش آره بیا زندان میبرن چون از شرایط زندان معافن اما خب نه بیمارستان های روانی هم یه سری شرایط و ضوابط دارن سیخوشون شما اینطوری پیگیریش کنید و چون ما خیلی ترسام ما نونم سر اون زایمانه باید چطوری بیایم چون و درصد پرونده قبل داشت داری خصوص مثلا داخل سازمان نظام پزشکی پرستاری روان درمانی نمی‌بینن فقط یادمه اون موقعی که مثلا تازه خواستم با محمد نامزاد کنم یه دوری به دنیا آورده دوره به پلیل خواست یا بور وزیر که خون گیرویمش یعنی سابقه داشت چیزم داشت ولی نه در این حدی که بخواب بستری و بودی کار کنه و کار نه البته افسردگی پس از زایمان هم یه چیز ولی عادیه که بخواد اینقدر پیش بره که بره داخل بیمارستان روانی هم رو بکنه اینطوری تحقیق کنید آره میتونیم حالا از بیمارستان یه اصطلاح بگیریم که بگیم این شخص بیماریش درجه چنده داخل نوع بیماری روانی و آیا نیاز به چیز داره که بیشتر تحت درمان بود آیا البته بازم دیگه که خود سازمان زندان ها هر شخصی که اصطلاحات پزشکی صادر کنه اکتفا میکنه به نام مثلا بیمارستان فلانی چون خوشو کمیسیون پزشکی داره یعنی پرونده شون ایشونه ایداره کمیسیون پزشکی 3 تا پزشکی سالش نظر اینه که ایشون آیا تحمل حبس دارد یا ندارد اگه بگن دارد یا اصلا نامه بیمارستان یا فارابی یا جایی اصلا مهم نیست ملاک نیست اینه ملاکش کمیسیون پزشکی خود زندان که به این راحتی ترین بفهمیم که ایشون فیلم داره بازی کنه یا واقعا چیزی اونش بگیریم که فیلم هم بازی کنه با شرایطی که پیش اومده چون بیمارستان درمانی هم بود درمانی کنه بگیریم اما شما الان فعلا دنبال بود که جوای فوت پیدا کنیم تشون اگه جوای فوت پیدا کردیم که فوا اگه پیداش نکردیم اگه بحثتون درخواست نبش قبل بره ایتریم حالا این درخواستتون بدین برین از دادگاه اما خیلی مکافاته بازی خیلی بر موافقتی کنه با درخواست نبش قبل که نامه به معامله مجوز بده هم از داخل مخصوصا حاکمیت خمودی خیلی چیزی قبول میکنه میگه آقا نه بالاخره مرد شما رو پرونده پزشکی بگیری کنیم از این بگیریم چون چیه معمولا موافقت میکنه با چنین حرفی اما خب اگه باز به این نتیجه رسید که خواستی برای کار کنیم میتونم حالا مرحله قانونیش هستون پیشگاه میتونم دادستان موافقتی کنه که این نامه برسی نبشه قبل یا نه حالا شما هر کاری که ببینید اما خب شما پیش همون داداشش و سالیبورد یه پیگیری کنین ببینید که جوای فوت پیدا کنین و طی این مدت هم حالا اگر تماس ناشناسی داشتین پیامی داشتین نامه‌ای داشتین چیزی داشتین بازم بگیم و اون نامه هم بعد سیم بیارین تا با دستخط حالا چند نفری که از خانواده شوسه تطبیق می‌بینیم یه وقت از خانواده خوشون چیزی نوشته یا نه ایتونی باز این موضوع هم بگیریم خیلی ممنون از دستتون در نکنه با اجازه خدا نگهدار یا علی به سلامتی